خب با سلام خدمت همه جنگ پژوهان عزیز و اوکراین پژوهان عزیز، ما بالاخره به شما رسیدیم. اصلا نمیریم سمت جای دیگه ای، من این قولو به شما میدم و میریم صاف توی اوکراین زیبا. ابعاد جنگ اوکراین اما شوربختانه خیلی زیاد شده، امروز بهش میپردازیم. امروز خبرهایی رو من به شما میدم که احتمالاً فیوزتون خواهد پرید، آمادگی داشته باشید برای رفتن برق و اینها. به هر حال به خاطر اینکه دیروز در بروزرسانی خاورمیانه بهتون نشون دادم که چطور اوکراینی‌ها در سواحل جنوبی کشور عمان یک نفتکش ناوگان سایه روسیه رو که از نوورسیسک بار زده بود برای هندوستان رو با مینهای چسبان به بدنش از زیر آب منهدم کردن. خدمه کشتی رو رها کردن، کشتی به امید خدا رها شد، اما یک لکه نفتی به وسعت 390 کیلومتر مربع در کنار این جزیره زیبا که واقعا کاری به کار کسی نداشته در طول تاریخ ایجاد کرده و محیط زیست رو اینجا به فنا داده. بنابراین میبینین که نبرد اوکراین با روسیه اصلا شامل جبهه‌های شمالی و شرقی اوکراین نمیشه و خیلی خیلی فراتر از این حرفا. دیدین که روسیه و اوکراین در مالی با هم جنگیدن و یهو روس‌ها و واگنرها اینجا دیدن که عزیزان تواریخ که قبلا نمیدونستن چجوری موبایل استفاده کنن پهپادهای FPV دارن. دیدیم که در سودان چطور نیروهای اوکراینی آموزش شدن به دولت سودان. اون زمان روسیه سمت نیروهای واکنش سریع بود و ترتیب روس‌ها رو دادن. در سوریه دیدیم که چطور آقای الجولانی از روش‌های حملات اوکراینی‌ها مخصوصا پهپادهای FPV علیه نیروهای محور مقاومت و روسیه استفاده کرد. البته روسیه رکب زد، خدعه زد و همچنان موند و هموقع اوکراین در روسیه شکست خورد. در نهایت اوکراین و ایران شکست خوردن در اینجا و حالا هر دوشون بیرون رفتن. و بنابراین امروز اخبار بسیار بسیار عجیب و غریبی میشنویم، از جمله در منطقه شرق روسیه اتفاقایی که قابل توضیح دادن از طریق مسائل روتین جنگ نیست. از جمله در این شهر کومسومولسک آن آمور، اسمش یه شبیه سریال‌های راجع به مصر و اینا هست، انفجاری داشتیم و همونطور که میبینید پالایشگاه شهر دچار آتش‌سوزی ددمنشیانیه شده. بسیار عجیب هست، اینجا هیچ کس انتظارش نداشت. 7000 کیلومتر با جبهه اوکراین فاصله وجود داره و تقریبا سلاحی وجود نداره، حتی موشک‌های تاماهاک و اینا هم به این برد نمیتونن برسن و این هم تصویر دیگه از این شهر که مشاهده میکنه. اتفاق دیگه ای که در منطقه شرق دور روسیه افتاده، همون جایی که گروه شرق روسیه که حالا لحظاتی بعد میریم سراغشون، امروز هم پیروزی داشتن، دارن در جبهه زاپوریژه میجنگن، از اینجا اومدن. اتفاق افتاده این یکی در فاصله 4000 کیلومتر مرز هست، مرز اوکراین هست و در شهر آنگارسک هم همین اتفاق تکرار شده و همونطور که این مجتمع صنعتی اینجا هست. شرط میبندم که احتمالاً ربط داره به مسائل نظامی و همونطور که میبینید دودی از نهاد عزیزان روس از اینجا بلند شده. همونطور که گفتم بهتون 4000 کیلومتر با خط مقدم جبهه فاصله وجود داره. اینجا گزارش شده که پهپاد اصابت کرده و البته هیچ طرفی هنوز مسئولیت رو به عهده نگرفته. اوکراینی ها هم که خیلی متواضع نیستن، مثل ما ایرانی ها هستن تقریبا که همه چیز رو به عهده میگیرن، مسئولیتشو هنوز چیزی نگفتن و این علتش احتمالا این است که اوکراینی ها از یه طرح بسیار بسیار محرمانه دارن استفاده میکنن در اینجا که نمیخوام فعلا ریا بشه و کسی بدونه. اما نکته چیه اینجا؟ این برمیگرده به قسمت قبلی صحبتم که جنگ اوکراین و روسیه حالا دیگه جنگ وسیع و نسبتا جهانی هست و در واقع اگه شما منطقی باشید میبینید که فاصله این شهر با اسم عجیب غریب تا دریا اینور بسیار بسیار کمتر. بنابراین اگر یک کشتی
اوکراینی کشتی که برها شجاعت کافی هم داشته باشه خودش برسونه به این فاصله بین ژاپن و روسیه در اینجا میتونه فاصله بسیار کم 500 یا 600 کیلومتری به هدفش حمله کنه. بنابراین ممکنه قایق شبیه قایق ماهیگیری باشه، مسافربری باشه یا هر چیز دیگه باشه و ممکنه ژاپنی ها هم در جریان باشن. بنابراین اوکراینی ها در سمت شرق دور یک جبهه جدید برای روس ها ایجاد کردن. روس ها که همین حالاش هم دچار مشکلات عدیده‌ای هستن برای پدافند، حالا باید اون سمت دنیا هم پدافند انجام بدن. گود لاک برای عزیزان روس. اما ببینیم وضعیت جنگ چطور است. خب اوکراینیا حملات متداول خودشون رو انجام دادن، از جمله خب به اون انبارهای شرکت وایلد بریز که شبیه شرکت آمازون هست، قبلا هم صحبت کردیم، حمله کردن. نکته اینجاست که این انباری که امروز بهش در ورونژ حمله کردن، وارونژ هست بکنم تلفظش، انباری هست که روی نقشه به نام این شرکت ثبت نشده. این شرکت بعد از اینکه چندین انبار بزرگش منهدم شدن، حالا یک انبار ظاهرا کرایه کرده از یه جایی یا اجاره کرده و وسایل و آفتاب لگن و کاردستی و گیلیم و این عروسکای توپل روسی اینها، چون چیز مهمی به نظر من نباید این تو باشه، بردن در این انبار که مردم بتونن با همدیگه کسب و کار انجام بدن، از همدیگه خرید بکنن و رو اوکراینیا اینو پیدا کردن و تمرکز عجیبی روی این شرکت تجاری غیر نظامی خیلی پرت و پلا دارن به امید اینکه بتونن نارضایتی در اقتصادهای کوچیک روسیه ایجاد کنن. بخاطر این خیلی از خانواده ها از این کمپانی استفاده میکنن برای اینکه محصولاتشون رو بفروشن. زردآلو میتونیم بخرید اینجا، هر چیز مختلف میتونیم بخرید. حالا من زردآلو رو الکی گفتم، نمیدونم شاید نتونستیم بخرید، من شرمندم. اما هر رو ببینید که اوکراینیا با موفقیت تونستن این سازه غیر نظامی رو منهدم کنن و به هر حال خیلی هم خوشحالن از این بابت. به جز این حملات اوکراینی ها حملات معمولشون بسیار بسیار کم هست و تقریبا میشه گفت روس ها سوراخ های دعا رو تونستن ببندن. اما به معنی قطع شدن حملات است. به طور مثال در شهر اورسک همینطور که میبینید اوکراینیا موفق شدن احتمالاً خود اوکراین به اینجا ضربه بزنن، یک پالایشگاه یا انبار یا هر چیزی که اینجا هست بر مجتمع صنعتی روسیه ضربه زدن. احتمالاً این هم در راستای به هر حال مسائل نظامی هست و اما اینجا ما قطعا میبینیم که پهپادهای لیوتیشون دارن استفاده میکنن و این پهپاد نمیتونه 4000 کیلومتر رو اینها پرواز کنه و قطعا از اوکراین بلند شده چون اینجا فاصلش کمتر است. الان با هم دیگه چک می‌کنیم. این پهپاد داره با خیال راحت در روز روشن در ارتفاع کم پرواز خودش رو میکنه و به هدف خودش ضربه رو میزنه. فاصله اینجا فاصله خیلی زیادی نیست، یه متری با اجازه بزنیم ببینیم چقدر هست. تا اینجا مثلا 1600 کیلومتر. تازه من تا ناموس اوکراین زدم، نه تا خط مقدم 1400 500 کیلومتر فاصله داره. بنابراین این اتفاق و شهروندان اوزبک هم در حملات روزهای گذشته در شهر نیژنی کامسک کشته شدن. 7 نفر از اوزبک ها در اینجا جون خودشون از دست دادن توسط حملات نیروهای اوکراینی که به هر حال اولین بار هست ببینیم اتباع کشوری بجز هندوستان در حملات که ربطی بهشون نداشته کشته میشن. روحشون شاد باشه به هر حال اوزبک های عزیز. خیلی به ما کشور ما حمله کردن از سمت شمال در تاریخ. همیشه ما یکی از معضلاتمون حملات ازبک ها بوده. کتاب تاریخ های مدرسه رو یادتون باشه میفهمید. بریم سراغ جبهه های جنگ. مهمترین خبری که در مورد جبهه های جنگ اتفاق افتاد در واقع این خبر هست که در حالی که آمریکایی ها لایسنس تولید موشک‌های پاتریوت و سلاح پیشرفته‌شون رو به اوکراینیا ندادن، کنسل کردن. آقای زلنسکی قلب کوچولوشون شکست به خاطر اینکه آمریکایی نگران بودن که بعد از اینکه این تکنولوژی در اختیار اوکراینیا بذارن ممکنه چه کشورهای دیگه بگن. اوکراینیا میدونید که آدمای متعصبی نیستن
و حتی ممکنه تکنولوژی به ایران هم بفروشن و هیچی از اوکراین بعید نیست. یادتون باشه زمانی هم که مستقر شدن می‌خواستن سلاح هسته‌ایشون رو بفروشن که آمریکا به سرزنان اومد، از روسیه اون زمان خواهش کرد، التماس کرد که شما بیا این سلاح‌ها رو از اوکراین بخر یا بگیر و به هر حال گرفتن. در فکر کنید الان این کشور دیوانه سلاح اتمی زمان شوروی هم داشت. اما برگردیم به خبرمون که خبرمون راجع به این هست که اوکراینیا تصمیم گرفتن که تعداد زیادی سلاح از ترکیه بخرن. تسلیحات مال ترکا نیست، تسلیحات آمریکایی ها هست، در انبارهای ناتو در ترکیه وجود داشته از مدت ها قبل. همونطور که میدونید پایگاه اینجلیک و یه سری دیگه مراکز ترکیه توسط آمریکا اداره میشه طبق پیمان ناتو، نه اینکه به آمریکا اجازه داده شده باشه. و حتی 90 تا بمب اتمی هم در ترکیه معمولا نگهداری میشه. این هم در جهت اطلاعتون که به هر حال اسمن کشور اتمی نیست اما سلاح اتمی در ترکیه وجوده، اما ترکا نمیتونن بهش دست بزنن. اینم من بگم خواهد. اما بگذاریم 70 تا موشک اتکمز، 12 تا لانچر M270 که لانچر دوتایی هست، میتونن 2 تا اتکمز در همزمان حمل بکنن و شلیک بکنن. اما ایناش مهم نیست، یعنی اینکه خودش سلاح خفنی از رد خارج هست. میدونین آمریکا داره خودش از شر اتکمزا راحت میکنه به خاطر اینکه مدل جدید این موشک رو در جنگ با ایران هم امتحان کرد و این مدل جدید قرار جایگزین اتکمز بشه. اما این قسمت معامله جالب، 47,000 گلوله توپ 203 میلیمتری خوشه‌ای و این خیلی جالب هست، خیلی مهم هست. و باز می‌بینید که از سیستم‌های دیگه خوشه‌ای هم اینجا استفاده می‌کنن و کلی سر جنگی و مهمات خوشه‌ای اوکراین دریافت کرد. یادتون باشه 2 سال پیش بحث مهمات خوشه‌ای اوکراین که آمریکا بهشون داد خیلی بحث برانگیز بود. هزاران سرباز روسی جون خودشون رو به واسطه سلاح‌های خوشه‌ای آمریکایی در جنگ از دست دادن. در نبردهای آفدیفکا و خیلی از جای دیگه خیلی تعیین کننده بود. و علیرغم اینکه اوکراینی‌ها از سلاح خوشه‌ای استفاده کردن، روس‌ها فقط از بمب‌های خوشه‌ای اون هم خیلی محدود استفاده کردن و واقعا تاثیرشون مخوف بود روی عزیزان اوکراینی در جبهه، چون قدرتشون بسیار بیشتر بود از سلاح آمریکایی. اما خب روس‌ها خیلی این مسئله رو جدی گرفتن و اصلا جوک نیست براشون. بنابراین ظاهرا به روس‌ها اطلاع داده شد که محموله این تسلیحاتی جدید اوکراین از مرز رومانی وارد کشور اوکراین شده. چرا مرز وارد شده؟ اوکراین قبلا به اسم صادرات و واردات غلات و اینجور چیزها از کشتیرانی غیر نظامی برای ورود مهمات استفاده کردن. روس‌ها این رو میدونستن، چشمشون رو روی این مسئله بسته بودن، به خاطر اینکه روس‌ها هم استفاده می‌کردن از دریای سیاه برای فروش محموله های نفتیشون. یاد دریای سیاه افتادیم، به سری بزنیم به بازوار عملکرد نیروهای اوکراینی که چند کشتی روسی دیگر رو هم در نزدیک بنادر نوورسیسک نابود کردن و همچنین اوکراینی‌ها ادعا می‌کنن که یک سیستم S-400 رو موفق شدن در نوورسیسک منهدم کنن. دیگه تصویر با عکس‌های ماهواره‌ای از سیستم S-400 حتی روی این تصویر قدیمی من کاملا قابل مشاهده است. نمیدونم آیا این درست هست یا منابع روسی رو ندیدم تایید کرده باشن، اما یکی از لانچرها ظاهرا هدف قرار گرفته که قابل تعویض هست و مشکل خاصه. اما اینکه S-400 نتونست خودش دفاع کنه خودش مسئله جالبی است. اما خب حالا به خاطر اینکه کشتیرانی اوکراین در دریای سیاه ظرف 2 هفته به طور کامل نابود شد و تمام بنادر اوکراین بسته شد، به خاطر این روسیه قدرتش رو داشت و فقط استفاده نمیکرد. اوکراینیا مجبورن از راههای زمینی استفاده کنن و وقتی شما از رومانی وارد اوکراین میشین 2 تا راه دارید برای رسیدن به خدا و بیشمار. یکی از این پل هست، پل زاتوکا، که مجموعه از چند پل هست که در اینجا، ولی اصلی ترینش این پل هست. روس ها در 2 هفته گذشته روی این پل کار کردن و 10 بار اینجا رو هدف کردن. برای که یادتون بیاد
سوخوهای سی 2 هفته پیش با انواع سلاح‌ها این پل رو هدف کردن. ما نمیدونیم که آیا این پل منهدم شد، از کاربری خارج شد یا نه، اما انفجارات دقیقاً روی این پل ثبت شد و همونطور که میبینید روس‌ها با 10 ها پرتابه پل رو به طور دقیق مورد هدف قرار دادن. همونطور که میدونید روس‌ها از موشک‌های باندرول استفاده میکنن، سوخوهای سی از موشک‌های ضد کشف و موشک‌های ضد رادار در این منطقه استفاده میکنن و در تصویر آخر شما میبینید که این هدفگیر شاهد سیکر هست، اما خودش مهم نیست. دود از دو طرف پل بلند شده، بنابراین روس‌ها به جای اینکه پل رو وسط قطع کنن دو طرف پل رو هدف کردن، چون این پل برای خودشون ساختن، میدونن که این پلی که خودشون ساختن به این راحتی ها خراب نمیشه. اصولا جنس روسی جنس خوبیه دیگه، علیرغم تبلیغاتی که شده راجبش، و بنابراین این اتفاق افتاد. و خب در همین روز گذشته هم تو که میبینید نیروهای روس به همه چی در این منطقه دارن حمله میکنن، به تأسیسات برق، به خاطر اینکه قطارهای اوکراینی از سیستم الکتریکی استفاده میکنن برای حرکت، و مخازن سوخت، انبارهای مهمات، رادار، هر چیزی که شما اسمشو ببرید اینجا به طور سیستماتیک داره نابود میشه، به خاطر اینکه هر چقدر شما اینجا رو بزنید مهمات خوشه‌ای کمتری روی سرتون در جبهه میخوره. گفته میشه بعضی از این حملات اتفاقا به محموله های سلاحی که از ترکیه وارد اوکراین شدن برخورد کرده و تصاویر انفجارهای ثانویه هم به نظر من این رو تایید میکنه. پس بنابراین ممکنه روس‌ها بخش قابل توجه از محموله رو قبل از اینکه دست عزیزان اوکراینی برسه نابود کرده باشه. اما راه دومی که شما برای رسیدن دارید این هست که برید بپیچید سمت چپ و از پل مایاکی رد بشید. این پل هست که اینجا هست در این منطقه و شما میتونید از اینجا رد شید، از شهری هم به همین اسم. و روس‌ها دیروز به این مقوله رسیدگی لازم رو کردن. همونطور که این ترافیک وسیع در اینجا هست. این لکه هایی که میبینید درست شده سوراخی بوده که به وسیله مهمات روسی درست شده و بلافاصله عزیزان راه و ترابری اوکراین پل رو تعمیر کردن و فعلا پل ترافیک روش در جریان. از همون گفته میشه در روز گذشته دوباره در اینجا حمله شده. خب اوکراینی‌ها در این منطقه هم یک پل دیگه زده بودن، یادتون باشه، و اوکراینی‌ها اینجا رو با روس‌ها اینجا رو با S-300 یه بار زدن، اما گفته میشه خب بازم تصاویری داریم، ترافیک بسیار وسیع در اینجا هست و نیروهای اوکراینی با کامیون به اسم اینکه دارن غلات رو صادر میکنن، غلات نباید دست گرسنگان در دنیا باید برسه دیگه، کامیون‌ها به سمت مرز رومانی در حال حرکت هستن که احتمالاً غلات رو بدن، موشک و سلاح خوشه‌ای بگیرن که حالا پشت این ترافیک پل مایاکی موندن. برای این روس‌ها اگه روی این دو منطقه کار کنن در واقع خوب میشه. حالا که من تاریخ رو 2 هفته قبل برگردم، سطح حملات روس‌ها به منطقه اودسا رو میبینید. روس‌ها یکی از وسیع‌ترین و کوهنده‌ترین عملیات‌ها رو علیه اودسا انجام دادن و این عملیات شامل نابودی صدها کشتی بود، چیزی بالا از 170 کشتی در این منطقه نابود شدن. روس‌ها به پرچم کشتی‌ها نگاه نمی‌کردن و هر چی که روی آب بود رو می‌زدن و نشون دادن که اگه اون روی سگشون بالا بیاد خیلی از اوکراینی‌ها میتونن خبیث‌تر بشن. و با کمک شاهدای 4 سیکر که امروز من در تلگرامم یه فیلم گذاشتم ازشون، جدیدن سیستم ضد جنگ الکترونیک روشون، نه ضدش، درست کردن که شما وقتی بهشون نزدیک میشی یهو کور میشین و این پهپادها حالا همه چی که داشتن حالا سیستم‌های اخلال کننده الکترونیکی هم دارن و به همین دلیل اوکراینی‌ها در روزهای گذشته از میگ‌های 29 قدیمی خودشون، پدر بزرگ‌های دوست داشتنی استفاده کردن. این میگ‌ها جوانترینشون بالای 40 سال سنش هست و ببینید چقدر خوب عملیات بمباران خودشون رو انجام میدن و چقدر پهپاد شاهد تا حالا زدن. و این به هر حال هواپیمای میگ 29 اما به هر حال آینده وضعیت سرنوشت خیلی خوبی نداشت و در این منطقه به دلایلی که احتمالاً خستگی سازه و فلز هست یا مشکلات نقص فنی در حال مقابله با شاهدای سیکر
دکمه سیکشون برای همیشه زده شد و خلبان در بیمارستان است. و اما برگردیم به ماجرا. اینم به هر حال اعلامیه خلبان که خلبان الحمدلله زنده هستن و مشکل خاصی نداشتن. اما می‌بینید که سازه های متعدد در منطقه اودسا هدف قرار گرفت. اجازه مثلا در اون فیلمی که بهتون نشون دادم این انبار سوخت رو دیدیم که نابود شد. حالا نمیدونم کجاش بود ولی نابود شد دیگه، دیدینش حتما. و این مثلا این منطقه که یک پست 330 برق هست اینجا هم هدف قرار گرفت و میبینید که روس‌ها همه چی رو گذاشتن روی نقشه و دارن میدن. باز همینجا یک پست برق دیگه هست که هدف قرار گرفت توسط روس‌ها و منهدم شد و روس‌ها برای هر کاری میکنن که اون محموله نرسه به جبهه. ببینیم موفق میشن یا نه. اما بریم سراغ جبهه‌های دیگه. من از مسائل مهم شروع میکنم. اوکراینیا در پشت جبهه حالا متوجهن روس‌ها از قطار دارن استفاده میکنن برای رسوندن سوخت به خط مقدم و در نتیجه یک عدد از قطارهایی که سوخت رو منتقل میکرد به محض رسیدن به جبهه دونسک اینجا هدف قرار گرفت و اوکراینیا تونستن این قطار رو تا حد زیادی تخریب کنن. دونه دونه این واگن ها و تانکر هاشو میزنن. البته خب برای قطار هستی که میتونه مثلا 50 60 تا 70 تا از این تانکرها رو حمل کنه. خوبی قطار هم مثلا کلا همینه. برای اوکراینیا تلاش خودشون رو در اینجا کردن، خسته نباشن. اما به هر حال میبینید که روس‌ها راه برای پیدا کردن مسیر لوجستیک خودشون پیدا میکنن و بیکار نشستن. همونطور که در منطقه بازار دونسک یک احتمالاً انبار سوخت هدف قرار گرفته توسط اوکراینیا. در پشت جبهه پهپادهای اوکراینی کار خودشون رو دارن انجام میدن. خب همونطور که قبلا میدونیم پهپادهای اوریون روسی که خیلی شبیه مهاجر ایرانی هستن و موشک‌های کروز باندرول رو اونا شلیک میکنن، از شبه جزیره کریمه تغذیه میشن. آنتن‌ها و رادارهایی که لازم هست برای کنترل سیگنال و اپراتورها بهشون دسترسی داشته باشن تو اینجا هست. حالا اوکراینیا متوجه خطر این پهپادهای تهاجمی شدن که نیازی ندارن به لطف باندرول ها که به پدافند اوکراین نزدیک بشن. بنابراین حالا دارن سعی میکنن که سازه هایی که پهپادهای تهاجمی روسیه استفاده میکنن رو از بین ببرن. پهپاد تهاجمی هم خوبیش اینه که برش میگردین، دوباره موشک میذارین زیرش و استفاده میکنین. یه بار مصرف نیست، درنشه میصرفه استفاده. و اگر شما بتونین پدافند دشمن رو اینجور دور بزنین و فاصلتون رو حفظ کنین خیلی چیز خوب میشه. حالا این نکتهش چی میتونه باشه؟ نکتهش اینه که حتی آمریکا و اسرائیل هم به این مرحله نرسیدن که پهپاد تهاجمی خودش مثل MQ9 رو مجهز کنن به موشک‌های کروز کوچیک و ارزون و دوربرد. اگر این کارو کنن میتونن از دام سامان مجید و اصغر و اکبر و اینها که کوتاه برده هستن دور بمونن. و همونطور که میبینین اوکراینیا در پایگاه هوایی به اهدافی حمله کردن. بیشتر اهداف همون سازه های پهپادی روسیه هست، نه اینکه روس‌ها از این پایگاه برای جنگنده یا بمب افکناشون استفاده نمی‌کنن، چون در تیررس عزیزان اوکراینی است. خب گفتیم که دو تا راه استفاده کردن روس‌ها. یکی در مقابل سلاح خوشه‌ای اوکراینیا. راه اولی که دیدیم. راه دومی بود که این بار روس‌ها خودشون از سلاح‌های خوشه‌ای اول استفاده کردن و اولین تصویری که ما از استفاده روس‌ها از تسلیحات خوشه‌ای با سیستم گراد داریم در این منطقه جنگلی هست در جنوب کوزاچ لاپن. و در اینجا همونطور که می‌بینید روس‌ها علاوه بر اینکه مدعی شدن تونستن این منطقه رو تصرف کنن، شما در اینجا کاملا می‌بینید که در این جنگل از سامانه‌های خوشه‌ای استفاده کردن. بعد از اون می‌بینیم که چطور یک تیم پهپادی اوکراین رو شناسایی کردن. یه بار دیگه ببینیم این سیستم خوشه‌ای به نظر من ارزش دیدن رو داشت که می‌بینید در این جنگل استفاده کرد و بعد از اون تیم پهپادی شناسایی شد. و این حالا می‌بینید این هم خیلی تصویر جالبی است. با این ربات‌های خودشون، ربات‌های حمال خودشون، اوکراینیا که کار لوجستیک رو در جای خطرناک انجام میدن، می‌بینید که تخت چوب و الوار هم حمل میکنن برای ساخت سنگر و اینها که
روس‌ها اینو دیدن و نابودش کردن. بنابراین روس‌ها همونطور که می‌بینید در سمت شمال موفق شدن که به سمت جنوب کوزاچ لاپن مانور بدن و در واقع حالا برای کودیفکا و روستاهای پشت سرش دارن آماده میشن، دندون تیز کردن که احتمالا مواضع نیروهای اوکراینی رو در این منطقه دور بزنن. اوکراینی‌ها در اینجا مواضع مستحکمی با توجه به نیروهایی که داشتن درست کردن. تغذیهشون از این منطقه است که دستور تخلیه رو دادن روس‌ها. خب حالا هم اینکه روی جاده های تدارکاتی اوکراینیا کار میکنن و همونطور که می‌بینید موتورسیکلت و هر چیزی که در این منطقه وارد میشه رو هدف قرار میدن و نابود میکنن و روی جاده ها ما تعداد زیادی از عزیزان اوکراینی داریم که شربت شهادت رو نوشیدن تا ته. و به جز این می‌بینید که در فاصله دورتر در منطقه درگاچی روس‌ها از حملات پهپادی خودشون استفاده میکنن و انبارهای مهمات رو که رو اوکراینیا آوردن تا بتونن جبهه‌هاشون رو تغذیه کنن رو بلافاصله هدف قرار میدن. روس‌ها هنوز عملیات کوزاچ لاپن رو تموم نکردن، ادعای ندارن که شهر رو تصرف کردن، اما شاید فعلا هدف روس‌ها این نباشه که شهر رو بگیرن. روس‌ها کاملا احساسات، غرور، تکبر رو گذاشتن کنار به این روس‌ها و حالا میخوان که منطقه گله پوکر رو وصل کنن به منطقه وترینارن در اینجا و یک جبهه خوب درست کنن از شمال منطقه خارکوف و بعد از اون حملاتشون رو انجام بدن. حملاتشون روی لیپسکی داره انجام میشه. احتمال داره که سپاه شمال حمله ای رو در این منطقه انجام بده، چرا که نه. البته مواضع اوکراینی در اینجا خیلی خوب هست، خیلی محکم است، به خاطر اینکه 3 سال هست در این منطقه حضور دارن و مواضع خوبی درست کردن. در روی شهر خارکوف هم طبق معمول ما حملات نیروهای روسی رو به زیرساخت‌های نظامی ارتش اوکراین داریم. اما خب اوکراینیان بیکار نشستن، به منطقه بلگراد حملاتی رو انجام دادن و این منطقه‌ای که روس‌ها سیستم های جدید باستیون، سیستم های ضد کشتی خودشون رو تغییر کاربری دادن، باش شهر کیف رو میزنن. موشکایی که خیلی سریع هستن، تقریبا شما متوجه نمیشین موشک بهتون اصابت کرده، یهو در اون دنیا به هوش میاید. و موشکای بالستیک ساخت کره و اینها هم در اینجا هستن. همونطور که میبینین اوکراینیا در اینجا توپ های خودکششی و دارایی های ارتش روسیه رو پیدا میکنن در این منطقه و هدف قرار میدن. جالبه که لوگو تیپ 57 پیاده هست. تیپ 57 پیاده همون تیپی هست که نبرد در ووفچانسک شهر مرزی باخت. اینجا میبینید که توپ مستا هست بدون شک، توپ 152 میلیمتری خودکششی روسیه. مدت ها بود ما این توپ ها رو نمیدیدیم، پس حالا مشخصه که خب این توپ و تشکیلاتش که نابود شدن. توپخانه روسیه داره خودش رو به مرز نزدیک میکنه و این نشون میده که نیروی شمالی روسیه برنامه داره. یکی دیگه هم اینجا پیدا کردن، این 2 تا توپ داشتن، این یکی هم در حال سوختن هست نسبتا، اما به هر حال پهپاد اوکراینی کار این رو هم برای همیشه تموم خواهد کرد و نابودش میکنه. و اینکه توپخانه روسیه انقدر به مرز نزدیک شده نشون میده که قصد پشتیبانی نزدیک از نیروهای خودشون رو دارن. و اما حالا که شمالیم از شمال شروع بکنیم، چرا که نه، بریم سراغ جبهه شمال شرق خارکوف. خب در جبهه شمال شرق خارکوف همونطور که می‌بینید از حمله پهپادهای اوکراینی به نیروهای روسی که به پیاده نظام و هر چیزی حمله میکنن همشون نمیخوایم ببینیم در این منطقه. بعضی چیزا شاید میتونیم ببینیم، مشکلی نداره. از این حملات کاملا مشخص میشه که نیروهای روسیه خیلی پیشروی کردن در این منطقه و نه تنها از جاده رد شدن بلکه الان وارد منطقه چورنه شدن، روستای چورنه در اینجا، و در نتیجه فاصله ای که برای عزیزان اوکراینی برای عبور از این تله وجود داره تا منطقه ایوانفکا فقط 10 کیلومتر است که کاملا در کنترل
کنترل پهپادهای روسی قرار داره. به عزیزان اوکراینی که در این مناطق همچنان حضور دارن که ما میدونیم حضور دارن بدون شک، وضعیت براشون یه مقدار دراماتیک میشه، به خاطر اینکه حالا برای که عقب نشینی کنن از مواضع خودشون دچار دشواری هستن با بعد از این تونل نه چندان گشاد عبور کنن و خب قطعا نیروهای روسی در اینجا منتظر عزیزان خواهند بود که برای نیروهای اوکراینی در همه این جبهه در حال عقب نشینی هستن. از تمام بخش‌ها به سمت ولیکی بورلوک دارن عقب نشینی میکنن. ولیکی بورلوک قطعا خط دفاعی سوم اوکراینی است. خط دفاعی اول همونطور گفتم ووفچانس بود که خیلی مقاومت کرد تا سقوط کرد. بعد از اون تیپ 57 و تیپ 128 که مسئول دفاع از اینجا بودن به بیلیکولدیز عقب نشینی کردن. در اینجا هم شکست خوردن، خیلی کمتر تونستن مقاومت کنن از ووفچانس. وقتی که ووفچانس شهر بزرگ بود با رودخانه بزرگ که امکانات دفاعی خوبی در اختیار اونها میذاشت. حالا خط دفاعی سوم حتی از خط دوم هم داغونتر هست. همونطور که میبینید یک شهرک کوچیک وسط ناکجا آباد و دشت است. فاصله این شهرک همونطور که میبینید تا منطقه آبگیر در اینجا تا این منطقه دریایی بیش از 30 کیلومتر است. در نتیجه شاید اصلا نیروهای روس احتیاج نداشته باشن که ولیکی بورلوک رو بگیرن، به خاطر اینکه شما اگر روس باشین میگین خب ما همینجور یواشکی بدون اینکه مزاحم کسی بشیم از این منطقه رد میشیم و به سمت جنوب حرکت میکنیم. نمیتونم بگم که این حرف درستی نیست، خاطر اینکه خیلی حرف درستیه و در نتیجه روس ها بدون اینکه کاری با عزیزان اوکراینی داشته باشن میتونن به خط دفاعی چهارم اوکراین یعنی منطقه شفچنکو حمله کنن. بجز این شاید روس ها بالاخره تصمیم بگیرن از سرپلی که در منطقه شمال کوپیانس درست کردن حمله خودشون رو انجام بدن و این حمله میتونه در این جهت انجام بشه. در نتیجه یهو عزیزان اوکراینی در ولیکی بورلوک متوجه میشن که باز هم پشت سرشون بسته شده و باید از زود عقب نشینی کنن اگر فرصت داشته باشن. برای این اتفاقی که برای اوکراینیا داره میفته در این منطقه و بعد از اون هست که نیروهای اوکراینی از خط چهارمشون که مدت هاست دارن آمادهش میکنن باید دفاع کنن. این خط چهارم نکته طنز آمیزش این هست که همون خطی که سال 2023 وجود داشت و تقریبا روس‌ها خط مقدمشون در اینجا بود و بعد عقب زده شدن تا اون سمت رودخانه آسکیل و حالا اوکراینی ها اینجا هم باید بجن. همونطور که میبینید مزیت خاصی اوکراینی ها در اینجا هم ندارن و در نتیجه اوکراینی ها ممکنه از این منطقه هم مجبور شن عقب نشینی خودشون رو انجام بدن به اون سمت رودخانه سیورسکی دونس در سمت خارکوف و در واقع خط دفاعی بعدی اوکراینی در پشت این رودخانه خواهد بود که با محوریت شهر چویگوف میشه و حالا روس ها در اینجا احتمالاً تا اینجا متوقف میشن و بعد فشار روس‌ها از سمت شمال ادامه پیدا میکنه. در حال حاضر اگر از احوالات عزیزان اوکراینی بپرسید که ملالی نیست جز بمب فاب که توی سرشون میخوره اینطوری و میبینید که به هر حال چیزی اونجا باقی نمونه. بیشتر آدم دلش به حال طبیعت میسوزه. قطعا خیلی از پرندگان و جوندگان در اونجا بودن که کشته شدن. پل اوکراینی رو در اینجا روس‌ها زدن تا عزیزان اوکراینی مقدار ماجراجویی داشته باشن برای رد شدن از رودخانه و این هم میبینیم باز دوباره اهداف دیگه در منطقه توسط نیرو هوایی روسیه که دیگه چالشی توسط دشمن براش در این مناطق وجود نداره، با خیال راحت داره زده میشه و سقف‌ها یکی پس از دیگری سانروف روشون ایجاد میشه توسط بمب‌های روسی. باز هم می‌بینید تدارکات نیروهای اوکراینی زیر نظر هست توسط عزیزان روسی و در اینجا یک موشک به این خودرو اوکراینی برخورد کرد و خودرو اوکراینی به لقاء الله ایشون هم پیوستن. تصویر بسیار زیبایی. حیفه واقعا این طبیعت که توش داره جنگ میشه. مثلا جنگ خوبه در صحرای عربستان یا جایی که زندگی و طبیعت و اینا نیست بشه، نه تو این قسمت زیبای کره زمین.
در منطقه کوپیانس از حملات پهپادی اوکراینیا کاملا مشخصه که بیشتر مناطق در حال حاضر دست نیروهای روسی هست و حملات رو میبینید، حملات پهپادی نیروهای اوکراینی داخل مواضع شهر حالا در جایی هست که تقریبا دیگه شهر تموم شده و همچنان اوکراینیا میتونن گاهی وقتا نیروهای پیاده نظام که ازشون محافظت نمیشه توسط روس‌ها رو شکار کنن و بین ببرن که تغییری در نقشه جنگ ایجاد نمیکنه. همونطور که می‌بینید پهپادهای روس‌ها همینجا همون کار رو با عزیزان اوکراینی انجام میده و یکی از مواضع پهپادی اونها رو پیدا کردن در اینجا و هدف قرار میدن. خبر دیگه در منطقه کوپیانس نداریم امروز چون خبر زیاد داریم، خیلی به جزئیات نمیرسیم. میبینید که در ایزیوم و اطراف در جای خیلی دور حالا حملات روس‌ها در اینجاها داره اتفاق میفته و باز میبینید که زیر ساختای ارتش اوکراین انبارها در منطقه این ایزیوم هست. دقیقاً هدف قرار گرفته وسط ایزیوم، در ناموس ایزیوم دیگه. در واقع ایزیوم همون بارها همیشه میگم چون بعضی از بچه‌ها ممکنه جدید اومده باشن، ایزیوم مرکز فرماندهی گروه غرب روسیه بود. اون زمان گروه غرب و شمال یکی بودن عزیزان و اینجا روس ها شکست خوردن و عقب نشینی کردن، ایزیوم رو بدون نبرد واگذار کردن و نزدیک بود که خیلی چیزای دیگر رو از دست بدن و به هر حال تونستن جمعش کنن. بعد از اون لیمان از دست رفت و خیلی جای دیگه. صحبت از لیمان شد. خب اتفاق جالبی افتاد در روز گذشته، بروزرسانی بسیار جالبی داشتیم و اگه یادتون باشه گزارش خود اوکراینی ها این بود که سپاه سوم آزوف موفق شده بود در این منطقه پیشروی خیلی خیلی گسترده‌ای داشته باشه و شهر لیمان رو حتی پشت سر مورد حمله قرار داده بودن. این اخبار حدود یک ماهی هست که به ما میرسه، هیچ خبری هیچ تصویری نشون. اولین تصویری که داریم روی این منطقه جنگلی هست که توپخانه اوکراین نیروهای روسیه رو شناسایی میکنه و بعد از شناسایی اونها در این منطقه توپخانه روی منطقه کار میکنه و تقریبا منطقه رو نابود میکنه. منطقه جنگلی به طور کامل نابود میشه و از بین میره به طور کامل و این خب چی رو نشون میده؟ که نشون میده تمام صحبت‌هایی که اوکراینی‌ها کردن در واقع درست نیست و در خوشبینانه ترین حالت خط حمله و جبهه در واقع الان در این منطقه هست و این بیشترین جایی هست که عزیزان اوکراینی ممکنه پیشروی کرده باشن. این هم دیگه فیلم خودشونه دیگه، نمیشه زیر سوال برد، خودشون منتشر کردن، نشون میده پس عملیاتشون اونطور که فکر کردن موفقیت آمیز نبوده. بریم سراغ جبهه لیمان اسلاویانسک. همونطور که می‌بینید در جبهه لیمان سپاه 25 همچنان در حال این تصویر بالام داشتیم از بین بردن امکانات تدارکاتی تیپ 63 مکانیزه هست که همچنان در بیرون شهر لیمان دارن مقاومت میکنن و راهی برای سپاه 25 تنبل روسیه نیست جز اینکه نیروی هوایی روسیه کمک بگیره و اینطور هر جا که اوکراینی‌ها رو پیدا میکنن بمبارانشون بکنن. البته تصویر از تیپ 119 هم داشتیم که این در جای دیگه هست، در این منطقه نبود آخریش. اما همونطور که میبینید حالا کاملا شهرهای کراماتورسک اسلاویان زیر آتش روس‌ها هست و هیچی در اینجا بین روس‌ها و اوکراینی‌ها دیگه وجود نداره. شهر هیچ امنیتی نداره و هر جا رو اوکراینی‌ها بخوان ازش استفاده کنن در شهر اسلاویانسک اینطور زیر نظر پهپادهای روسی هست که این خب خیلی وضعیت رو سخت میکنه وقتی شما نتونین دیگه از شهر استفاده کنین و تمام خیابان‌ها برای شما تبدیل به قتلگاه میشه توسط اپراتورهای بیکار روسی. خب دیگه قطعا در جبهه بیرون از شهر اسلاویانسک هم شما مشکل خواهید داشت و همینطور میبینیم به همه چی روس ها دارن حمله میکنن و هیچی از دستشون دور نمیره. با اینکه گفته شد نبرد میکولایفکا شروع شده بود و حالا انتظار داشتیم روس ها توش باشن، اما فیلمی که داریم میبینیم از یگان تیپ دوم توپخانه سپاه سوم
لوهانس هست که هنوز روس‌ها کارشون با توپخانه در این منطقه تموم نشده. بازم یه نکته تکراری میگم، فرمانده جدید سپاه لوهانس و گروه جنوب روسیه که در اینجا میجنگن آدمیه که برخلاف قبلیه اصلا از تلفات خوشش نمیاد و معتقد تا زمانی که ما گلوله توپ داریم، پهپاد داریم، نیازی نداریم که بچه ها خودشون پاشن برن اونجا و کشته بشن. نفر قبل اعتقاد داشت و همونطور که میبینید اینجا خیلی فیلم جالب از بابا یاگا رو دارن میدن پایین، بچه های اوکراینی آمادش کنن و توپ 152 میلیمتری مستا در روی سرشون فرود اومد و برای همیشه بابا یاگا و خودشون در اینجا میمونند. بابا یاگا جایی نداره که بره. و بریم سراغ جبهه کراماتورسک. همونطور که میبینید شهر کراماتورسک هم وضعیت بهتری از اسلاویانس نداره. فاصله روس‌ها بین 5 تا 7 کیلومتر از شهر هست. در نتیجه میتونیم تصور کنیم که اپراتورهای پهپادشون در نهایت در 10 کیلومتری شهر مستقر هستن که فاصله بسیار بسیار کمی هست برای اونها. همچنین می‌بینید که توپخانه بمب‌های فاب روسی در حال فرود اومدن روی شهر کراماتورسک است که این خبر خوبی برای اوکراینیا نیست. می‌بینید ساختمان‌های بسیار بزرگ حمله مستقیم از دشت به سمتشون اصلا کار عاقلانه نیست. اینا خب در زمانی که شما می‌خواستین بفروشنشون به اسم اینکه ویو دشت کراماتورسک دارن قیمت خوبی روشون می‌ذارن، اما الان به اسم اینکه میتونید تکتیر انداز و موشک و پهپاد و اینا توش مستقر کنید و این دشت رو زیر نظر بگیرید که به هر حال پهپادهای روبیکون صحنه‌های از اصابت بمب‌های فاب نیرو هوایی روسیه رو دارن ثبت میکنن تو منطقه و نیرو هوایی روسیه اینجا گروه جنوب رو تنها نمیذاره. این بمب‌ها دقیقاً داره روی خط سنگرهای اوکراینی فرود میاد و دم بچهای سوخوی 34 که قد دقیق هستن گرم. و باز ببینید شهر دروشکیفکا هم شرایط بهتری نداره. این منطقه مال شهر دروشکیفکا بود، نه مال شهر کراماتورسک که شهر دروشکیفکا منطقه جنوبیش هست که ساختمان‌های بلندی داره. این منطقه رو داریم راجعش صحبت می‌کنیم. این ویو اینها رو میگفتم رو به این منطقه دشت زیبا بود که الان می‌بینید که تمرکز بسیار بالای از نیروهای اوکراینی در اینجا داریم و روس‌ها در واقع در اینجا با یکی از بخش‌های بزرگ ارتش اوکراین دارن کار میکنن. و یه سری بزنیم به سپاه هشتم گروه جنوب روسیه که همونطور می‌بینید دو سپاه اصلی گروه جنوب، سپاه سوم لوهانسک هستن و سپاه هشتم و آقای خطیبی در سپاه هشتم عملیات انجام داد. آقای ایرانی که خودشو معرفی میکرد در یکی از فیلم ها در اینجا می جنگید و نمیدونم هنوزم در حال جنگیدن با اون عینک ذره بینی که داشت، تصویر بامزه بود. اما در روزهای گذشته همونطور که دیدین روس‌ها علاوه بر اینکه با گروه جنوب در حال پیشروی هستن، گروه مرکزشون هم نیم نگاهی به شهر دروشکیفکا داره و این خیلی جالب هست. و تورسکوی سقوط کرد به وسیله نیروهای گروه جنوب و این دقیقا همون واحد آقای خطیبی است، یعنی هنگ 102 از لشکر 150 هست که میبینید اینها شاید همین آقای خطیبی باشه. کی میدونه؟ میتونید ببرید زیر سوال، عمرم بتونید. و این برای این روستای بسیار مهم سقوط کرد. اما چرا ببین لوگوشون هم بچهای 102 زدن اینجا، اما چرا من اسم گروه مرکز رو بودم؟ بخاطر اینکه این سمت رودخانه مال گروه جنوب هست، این سمت مال گروه مرکز هست که در روزهای گذشته کراسنکوت رو تونسته بودن بچهای گروه مرکز تصرف کنن. یکی از بزرگترین دژهای اوکراینیا در این منطقه است. من دژو براتون بزرگ کنم ببینید، روی حتی نقش قدیمی خندق‌ها و سنگرها کاملا مشخص هستن و با سقوط این اجازه داده شد به گروه جنوب لشکر 150 که در این منطقه پیشروی کنه. حالا همونطور که میبینید فاصله چندانی نیروهای گروه جنوب و گروه مرکز تا شهر دروشکیفکا ندارن، فاصله وحشتناک هست، یعنی فقط 5 کیلومتر خورده هست. با سقوط
تنها دو روستای رایسکه و نووگریگوریفکا در این منطقه روس‌ها خودشون رو در شهر دروشکیفکا می‌بینن و اصلا شاید روس‌ها احتیاج نباشه از سمت جنوب به شهر دروشکیفکا حمله کنن و روس‌ها میتونن از سمت غرب وارد شهر دروشکیفکا بشن با هر دو گروه خودشون. و خبر دیگه‌ای که در اینجا وجود داره این هست که روس‌ها موفق شدن روستای استینکی رو تصرف کنن. بجز اینکه خب ببینید تصویر مثبت 18 به ما اینو یادآوری میکنه که نمیتونیم این تصویر رو فیلم رو ببینیم، اما خب اولاش میبینیم که نیروهای روس در این مناطق هستن و نیروهای اوکراینی در حال انهدام نیروهای روسی در اینجا هستن. خب این یعنی که این دژ و روستای استینکی به دست نیروهای روسی افتاده. حالا نتیجه تاکتیکی ماجرا این هست که یک سری از عزیزان اوکراینی در این مناطق احتمالاً پیش روس‌ها موندن یا حداقل سخته براشون اینکه عقب نشینی کنن از این منطقه و برن. خیلی مهم هست این. چرا؟ خاطر اینکه اولا ما مطمئنیم که اوکراینی‌ها در اینجا هستن، چون توپخانه روسیه رو می‌بینیم که در سپاه سوم لوهانسک داره روی این منطقه کار میکنه و می‌بینید که دونه دونه داره سعی میکنه مواضعی که اوکراینی‌ها ازش استفاده میکنن بزنن. تا زمانی که اوکراینی‌ها در اینجا بودن روس‌ها نمیتونستن مانور خودشون رو انجام بدن و از این منطقه اولکسیوفکا دروشکیفکا دور بزنن وارد دروشکیفکا بشن. حالا اوکراینی‌ها احتمالاً مجبور میشن زیر آتش روس‌ها عقب نشینی بکنن و روس‌ها دو تا آپشن اینجا براشون باز میشه. یکی دور زدن همین شهرک هست و رسیدن به دروشکیفکا. همین الان هم میبینید که کار رو روی این دژها در کوروتیفکا آغاز کردن و این خیلی مهمه که به هر دو آپشن رو اینجا پوشش میده. همونطور که میبینید روس‌ها دارن سعی میکنن اینجا مواضع اوکراینی‌ها رو بزنن. این تصویر بسیار جالبی هست. شما یک لحظه این سنگر اوکراینی ها رو ببینید در اینجا دژ بزنید برگرد عزیزم دژ اوکراینی ها رو میبینید که همه جا مستحکم هست، یعنی هر یه متری که روس ها باید پیشروی کنن از خطوط بسیار مستحکم و میدانهای مین و اینها باید رد بشن و روس ها موفق شدن یه دوربین یا هر چیزی که بود روی این دکر شناسایی کنن و بین ببرن و حالا چشم اوکراینیا در منطقه کور شد. آپشن هایی که روس ها دارن، آپشن دومش این است که از طریق این ریل راهن که میدونیم بهترین جا برای پیشروی پیاده نظام هست، بخاطر اینکه دو طرف ریل های راهن در هم روسیه هم اوکراین درخت کاری شده و در نتیجه اینجا شما به خاطر ریل نمیتونین مین کاری بکنید. پهپادهای FPV نمیتونن به شما راحت حمله کنن چون شما از دولای درخت‌ها خودتون رو مخفی میکنن و این ریل میبینید که مستقیم شما رو میرسونه به ایستگاه قطار در کراماتورسک و یهو شما میبینید در کراماتورسک هستیم و چرا که نه پهپادهای روس هم میبینید که روی شهر کراماتورسک هر کاری که دلشون میخواد دارن انجام میدن. دقیقاً جایی که روس ها دارن انجام میدن ته همین آپشن است. ببینید اینا نکاتی داره برای اونایی که میاندیشن و اینجا میبینید که روس ها در حال حمله هستن به SUV ها، مینی ون ها و اینها که در این مناطق هستن و این وضعیت جبهه پس اسلاویانس هست، جبهه دونباس. بریم سراغ جبهه بعدی، جبهه گور مرکز. گور مرکز خب پیشروی قابل توجهی داشت در روزهای گذشته. موفق شد نوی دونباس منطقه جنوبی شهر دوبروپیلیا رو پاکسازی کنه. در حال حاضر البته این تصویر این قسمتش شاید با اینجا باشه، این تصویر رو ببینیم تصویر بهتری هست. درگیری برای پاکسازی بقیه مناطق دوبروپیلیا ادامه داره. همونطور که ببینید بیشتر ساختمان ها در شهر دوبروپیلیا هم دیگه نابود شدن. این شهر هم یه جورایی رسما جنگ زده حساب میشه و روس‌ها در حال کار هستن. گروه مرکز اینجا از یک حمله مکانیزه استفاده کرد و همونطور که میبینید در اینجا گروه روبیکون کاملا سلطه هوایی رو روی منطقه داره و هر چیزی رو میزنه روبیکون و روبیکون ها اینجا با توجه به این حجم از عملیات که دارن
انجام میدن نشون میده که فرمان آقای پوتین مبنی بر اینکه دوبروپیلیا رو باید بگیرید خیلی مهمه. هر چیزی رو ببینیم پیدا میکنن، مهم نیست تو انبار باشه، تو کمد، تو کشو، هر جایی باشه روبیکون ها میان و پیداش میکنن و اون رو برای شما میزنن. و همین فیلم بسیار طولانی هست، 3 دقیقه فیلم است. من گاهی وقتا میذارم تصاویر روبیکون ها رو، خیلی جالبه. به هر حال روس ها در روزهای گذشته به پیشروی خودشون در این منطقه دهات دوبروپیلیا، چون اینجا مثل این مشکل نامگذاری دارن عزیزان اوکراینی، یه شهر دوبروپیلیا اینجا دارن، این دهات هم در جنوب اسمش دوبروپیلیاست و حالا روس ها تقریبا در اینجا دارن مستقر میشن. گزارش شده که موفق شدن که در جنوب این دریاچه وودیانا مستقر بشن و حالا روس ها 2 تا آپشن دارن اینجا که دریاچه رو دور بزنن و شهر دوبروپیلیا رو از این سمت که راحت تر هست دور بزنن، یا اینکه دوبروپیلیای دهات رو بگیرن و وارد منطقه صنعتی بشن. قطعا این خیلی خوشایند نیست. این معادن و ساختمان‌های بزرگ صنعتی احتمالاً کاملا پر شده با نیروهای اوکراینی و شاید دور زدن گزینه بهتری باشه. شواهدش هم هست، همونطور که میبینید نیروهای روبیکون دارن روی این بخش هم کار میکنن و بعضی از فیلماشون مال این بخش ها هست و ممکنه نیروهای روسی بخوان به مسیر خودشون به سمت کلیوی ریش یاد ادامه بدن، که اسم بامزه هم داشت. و اگر اینجا بتونن روس ها موفق بشن، در واقع پشت سر نیروهای اوکراینی در منطقه دوبروپیلیا هستن و فاصله بسیار بعید و دیگه اتوماتیک شهر دوبروپیلیا قضیهش حل میشه. خب در روزهای گذشته روس ها همونطور که میبینید در منطقه نووپیدگورودین اندکی پیشروی کردن. اینجا هم من انتظار داشتم روس ها با توجه به گرفتن بیشتر شهر خیلی از این آپشن استفاده کنن، اما ظاهرا بیشتر فعلا کار رو خود منطقه دوبروپیلیا گذاشته گور مرکز. در روزهای گذشته اتفاقای بسیار جالبی افتاد، از جمله اینکه گروه نیروهای اوکراینی در این منطقه به عملیات خودش در این منطقه ادامه داد. بدون شک در 4 روز گذشته اوکراینیا موفقیت‌های قابل توجهی داشتن، از جمله سقوط زلنگای که حالا مشخص شد بنابراین پشت نیروهای اوکراینی باز هست و اونطوری که ما فکر می‌کردیم بسته نیست. این هم همون چیزی بود که خدمتتون میگفتم. ما وایسیم ببینیم جریان چیه اینجا، چطور نیروهای اوکراینی در حالی که پشت سرشون دست روس هاست دارن مقاومت میکنن اینجا و پیشروی میکنن. حتی حالا مشخص شد که نزل نگاهی دست اوکراینی هست و به همین دلیل اونا موفق شدن که پیشروی قابل توجهی در مناطق داشته باشن، به این رودخانه ووفچه برسن و خیلی پشت سر روس ها را در منطقه نووپاولوفکا تهدید بکنن. به جز این اوکراینیا به سمت جنوب در امتداد H-15 در حال پیشروی هستن، به نزدیکی شهر کمار رسیدن. اینکه روس ها دارن چیکار میکنن اینجا مشخص نیست، به خاطر اینکه سپاه 29 از روزی که این حمله شروع شد کاملا عملیات تهاجمی خودش رو در پوکروفسک متوقف کرد، احتمالاً برای اینکه بتونه به این مسئله پاسخ بده. در حال حاضر منطقه عملیاتی کمابیش به این شکل است. این به این معنی است که همه این مناطق دست نیروهای اوکراین هست یا دست نیروهای روسی است، اما به هر حال روس‌ها در حال آوردن نیروهای کمکی در این منطقه هستند که بتونن با نیروهای اوکراینی مقابله کنن. و اما اگر نیروهای اوکراینی در این عملیات امیدوار بودن که فشار از روی جبهه زاپوروژیا برداشته بشه، متاسفانه برای اونها این اتفاق نیفتاد و اگرچه سر سپاه 29 که الان در پوکروفسک هست بیشترین پیشرویش شلوغ بود، اما سپاه 36 کاملا وقت داشت که به مسائل نیروهای اوکراینی رسیدگی کنه. خب بعد از اینکه نیروهای سپاه 36 موفق شدن لیوبیتسکه رو تصرف کنن و این جاده بسیار مهم تیوفور رو از قطع بکنن که تدارکات منطقه اوریخوف رو تامین میکرد، حمله ادامه پیدا کرد و بعد از اینکه حملات رو دیدیم در منطقه زیرنیتسیا، نیروهای اوکراینی با یک ضد حمله سریع موفق شدن این روستا رو پس بگیرن از نیروهای روسی و در این تصاویر در نهایت می‌بینیم که اسرای روسی رو دارن باشون صحبت می‌کنن. اسیر روسی خیلی سن بالایی هم داشت، بنده خدا
بازنشست میشه. و همونطور که می‌بینیم در بیوکووه نیروهای اوکراینی در حال حمله به نیروهای روسی هستن، این کارتون و این هم داشت و خب این نشون میده که اینجا سقوط کرده به دست نیروهای روسی. خیلی این فیلم جالب، می‌بینید که 3 تا خط دندان اژدها و چقدر این خط دفاعی اوکراینیا در اینجا وسیع است و روس‌ها اگه از اینجا رد بشن یه خط دفاعی بزرگ اوکراینی ها رو در واقع از بین بردن. اینجا حمله به پهپاد سوپرکم روسی هست که پهپاد شناسایی روسیه هست و اوکراینیا تونستن سرنگونش کنن. اما بریم سراغ منطقه نووپول که توسط نیروهای سپاه 36م سقوط کرد و همونطور که میبینید این فیلم به سبک فیلم های معمول گروه شرق نیست، اما نووپول سقوط کرده. تصاویری که داریم ازش، البته من پرچمم دیدم در آخرش و میتونیم مطمئن باشیم که این نووپول سقوط کرد. این یکی از مهمترین اتفاقات جبهه هست به نظر من در روزهای گذشته، به خاطر اینکه حالا میبینید که وضعیت برای نیروهای اوکراینی بسیار اسفناک است و نیروهای روسی از 2 طرف این منطقه رو همونطور که در پیش بینی هایی که کرده بودیم قبلا بررسی کردیم دارن میبندن و این منطقه بسیار بزرگ و حیاتی برای نیروهای اوکراینی داره تبدیل به پاکت میشه و نیروهای اوکراینی در اینجا هستن احتمالا مجبور میشن هر چه سریعتر از این منطقه عقب نشینی کنن. بعد از اون نیروهای روسی قادر خواهند بود که خط دفاعی بسیار خوب و ترتمیز در اینجا درست کنن و جبهه رو برسونن به لیوبیتسک و تمام مناطق این سمت رو تصرف کنن. با این وضعیت نیروهای روسی خیلی گزینه‌های جذابی پیدا میکنن. اولا میتونن اصلا مستقیم به سمت اتوبان H15 حمله کنن و ارتباط این اتوبان بسیار بزرگ و حیاتی رو که پوکروفسک رو وصل میکنه به شهر زاپوروژیا قطع بکنن. به جزی میتونن به حمله خودشون به سمت شهر زاپوروژیا ادامه بدن و دیگه از خطوط دفاعی اوکراینیا رد شدن. در سمت جنوب هم در روزهای گذشته دیدیم که روس‌ها کاملا موفق شدن در شهر آریخوف پیشروی بکنن. حالا در اینجا هم به خاطر پیشروی که روس‌ها هم در مالاتاکماچکا داشتن هم در خود آریخوف یک پاکت جدید داره شکل میگیره در اینجا و نیروهای اوکراینی این سمت رودخانه، این پشت این رودخانه دارن گیر میافتن و بعد اینجا هم هر چه زودتر تصمیم بگیرن که میخوان چی کار کنن. در حال حاضر هم تا که میبینید وضعیت جبهه زاپوروژیا خیلی جالب نیست. دیر گفته میشه نیروهای زیادی رو فرمانده جدید اوکراین وارد این منطقه کرده. این نیروها شروع به ضد حملاتی در این مناطق انجام دادن. فعلا خبر خاصی و موثقی نداریم، در بروز سن بعدی بهش بخوایم پرداخت. اما همچنان که نیروهای روسی در پشت جبهه به قلع و قمع انبارهای استراتژیک و هر چیزی ادامه میدن. اوکراینیا معتقدن که این موشک‌های KN-23 کره شمالی باز دوباره به جبهه ارسال شده و نیروهای کره شمالی هم دارن وارد جبهه ها میشن که با اوکراینیا بجنگن. همونطور که باز دوباره در منطقه پشت جبهه ما شاهد از بین رفتن پمپ بنزین های اوکراینی هستیم بین کوتلوا و پوپیفکا. این 2 تا شهر در منطقه پولتاوا هستن. تعداد 3 تا پمپ بنزین دیگر از دست دادن اوکراینی ها. در منطقه سومی وضعیت آماده است برای حمله بعدی روس ها. همونطور که میبینید اینجا هم یک پاکت دیگه برای نیروهای اوکراینی ایجاد شده در منطقه ساتکی و نیروهای اوکراینی باید هر چه زودتر انتخاب کنن که میخوان اینجا بمونن یا عقب نشینی کنن به خط دفاعی بعدی خودشون در منطقه پوشخاریفکا و از حلقه آخر نبرد خودشون در شهر سومی دفاع کنن. این منطقه هست که احتمالاً اوکراینیا آخرین نبرد رو در سال آینده شاید برای حفظ شهر سومی انجام میدن. ممکنه در سال بعد ما شاهد سقوط شهرهای سومی، خارکوف باشیم. این 2 تا شهر بسیار بسیار مهمن. احتمال اینکه حتی اوکراین شکست رو بعد از دست دادن شهر رو بپذیره وجود داره. خبرهایی میاد که نیروهای روسی در منطقه بلاروس در شمال چرنوبیل
دارن آماده میشن تا اینکه یک حمله بزرگ انجام بدن و نیروهای چرنوبیل رو یک بار دیگه تصرف کنن. خبر از طرف نیروهای انگلیسی هست، گفته میشه روس‌ها دارن تأسیسات زیادی در منطقه ایجاد میکنن و احتمال داره که حمله رو در اینجا شروع کنن. سنگرهای ضد پهپاد، ایستگاه‌های لوجستیک و هر چیزی دارن اینجا آماده میکنن و فقط فاصله 15 کیلومتر تا مرز بلاروس وجود داره برای تصرف منطقه چرنوبیل و به هر حال ممکنه از اینجا وارد شن. در این صورت یک جبهه جدید برای عزیزان اوکراینی به وجود میاد. با آخرین خبر هم آقای زلنسکی در شرایط بدی به سر میبره. روس‌ها انبارهای مختلف رو به روش خود اوکراینیا در اطراف کیف منهدم کردن و حالا انبارهای مواد غذایی، فروشگاه‌ها خالی هست. همونطور که می‌بینید انبارها به وسیله موشک‌های بزرگ اسکندر یا مدل‌های کره شمالیش نابود میشه و احتمالاً اگه شما در کیف باشید نتونین غذا و اینها تهیه کنید. همچنین روس‌ها هر روز با خیال راحت با خونسردی با موشک اسکندر ایستگاه‌ها و مراکز لوجستیکی ارتش و حتی کشور اوکراین نابود میکنه. انبارهای اوکراین، شهر کیف یکی پس از دیگری داره بین میره و برادر زلنسکی در فاز روزه قرار گرفتن. نشون می‌بینید ریشش هم نزده و داره میگه که نیروهای کره شمالی دارن وارد جبهه میشن، اگر اینا بیان با ما بجنگن تجربه کسب میکنن و مهارتاشون افزایش میدن و ژاپن، مالزی، اندونزی همه جا رو کره شمالی میگیره. بس نرمجی باید چیکار کنیم؟ بیایم به ما پول و سلاح بدین که ما بتونیم اینجا از اون بحران برای شما جلوگیری کنیم. همچنین می‌بینیم بعد از مدت‌ها در غرب اوکراین هم حملات روس‌ها هست به احتمالاً انبارهای نفت اوکراین در این منطقه، در منطقه ریونه که انبارهای اوکراینیا در اینجا زدن و این نشون میده اوکراین روس‌ها قادر هستن که هر لحظه که بخوام به غرب اوکراین هم حمله بکنن. دم شما خیلی خیلی گرم و تا برزستان بعد، خدا نگهدار.